مهدی گلدو، فعال سیاسی از مالمو همراه ما هستند. خانم گلدو، وقتتون بخیر. وزیر اطلاعات از پرونده سازی برای کاندیداها در صورت تخریب دیگران خبر داده. هیئت نظارت بر مطبوعات هم رسانه‌ها رو تهدید کرده. حکومت نگران چیه؟ حکومت نگران اینه که حتی کنترل شده ترین شکل انتخابات با محدودیت های بسیار بسیار گسترده که واقعا به جز قرار دادن صندوق رای در شعب اخذ رای هیچ شباهت دیگه با یک انتخابات استاندارد نداره رو میتونه حتی این انتخابات هم براش تبدیل به یک بحران بشه. کوچکترین عنوانی از یک دموکراسی، حتی اگر فقط یک صندوق رای باشه، میتونه برای یک حکومت توتالیتر مثل جمهوری اسلامی تبدیل به یک بحران بشه، چون یک فرصتی رو ایجاد میکنه که حتی همون افراد بسیار بسیار معدودی که توی خود حکومت و ساختار حکومت هستن، از حقانیان تا لاریجانی تا جلیلی، اینها با همدیگه یک درگیری هایی رو ایجاد بکنن و طرفدارانشون افشاگری هایی رو بکنن که در نهایت به ضرر کلیت حکومت تموم بشه. به خاطر اینه که کوچکترین ذره از چیزهایی که بخشی از دموکراسی محسوب میشه، مثل حتی همین صندوق رای که همچنان مونده در جمهوری اسلامی، میتونه خطرناک باشه واسه حکومت. در اینجا هستش که از روزهای گذشته، از همون روزی که بعد از در واقع سقوط هلیکوپتر رئیسی بود، ما شاهد این هستیم که مرتب به روزنامه‌نگاران، به فعالین فضای مجازی این پیام داره داده میشه که حق ندارن هیچ نوع موضع‌گیری بکنن در مورد انتخابات. در یکی دو روز گذشته هم بعد از بویژه درگیری حقانیان با تسنیم، این افزایش پیدا کرده، چون دیگه فقط شامل بعضی از رسانه‌های مجازی یا رسانه‌های که از سپاه پاسداران یا بیت فاصله دارن نمیشه، حتی رسانه‌های مثل تسنیم هم تهدید شدن که هیچ حرفی که باعث بشه که تنشی رو ایجاد بکنه بین کسانی که در انتخابات قرار شرکت بکنن رو نباید در واقع بهش دامن بزنن و هیچ حرفی رو نباید در این موارد بزنن. جنتی گفته برای تایید صلاحیت کاندیداها یک خط مشی مشخص داریم و در واقع از اون عدول نخواهیم کرد. این خط مشی مشخص چیه؟ خط مشی مشخص استانداردی هستش که خامنه ای در مورد یک کاندیدای با صلاحیت در نظر میگیره. در طی این روزها جمهوری اسلامی خیلی تلاش کرد که از شخصیت رئیسی یک شهیدی رو بسازه که اون شهید بتونه جایگاه خاصی رو داشته باشه، اما با توجه به تنازی های مردم و شادی که مردم بعد از مرگ رئیسی کردن، در این مسئله با شکست کامل مواجه شده. به خاطر اینه که الان دیگه حرف زدن در مورد اینکه حالا چه کسی قراره بیا جای رئیسی باشه یا اینکه چه خط مشی رو قراره که شورای نگهبان داشته باشه، اینا همه جای اما اگر میتونه داشته باشه. اما یک نکته هم وجود داره، اونم اینه که بر اساس گفته های خود وزیر اطلاعات مصلحی در سال 92، خود وزیر اطلاعات به شورای نگهبان پیشنهاد رد صلاحیت شدن رفسنجانی رو میده و این تنها باری نیستش که این اتفاق میفته. بارها پیش اومده که وزیر اطلاعات یا نماینده از سپاه پاسداران به شورای نگهبان پیشنهاد بده، در واقع دستور بده که فلان فرد باید رد صلاحیت بشه و ما میدونیم که از طرف بیت هم این اتفاق میفته. اما جنتی و مسئولینی که در شورای نگهبان هستن مشخصا نگاه میکنن به اینکه چه استانداردهایی هر سال در سخنرانی ها توسط شخص اول حکومت جمهوری اسلامی علی خامنه ای عنوان میشه. در سخنرانی هم که تو روزهای اخیر داشته، خامنه ای چند تا خصوصیت رو عنوان کرده که من فکر میکنم امسال هم در این انتخابات هم شورای نگهبان با همون ابزار پیش خواهد رفت. سخنگوی شورای نگهبان هم یکی دو روز گذشته تاکید کرده بود که لطفاً اصلا در مورد اینکه چه کسی تایید صلاحیت میشه یا رد صلاحیت میشه حتی نظر ندید و گمانه زنی نکنید. این نشون میده که همچنان درگیری های وجود داره در مورد اینکه تصمیم نهایی در مورد اینکه چه کسانی تایید صلاحیت بشن وجود داره و این درگیری های سفره قدرت و رانتی هستش که حتی نزدیکترین حلقه های به جمهوری اسلامی هم ازش در امان نیستن. سپاس از شما مهدی گلدو، فعال سیاسی که از مالمو سوئد همراه ما بودید.